بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض ادب و احترام دوستان عزیز، امید که خسته نباشین و بتونیم که چند لحظه با ما سپری کنیم. درس قبلی ما در رابطه به این بود که چطور ما میتونستیم که از دستگاه IT2 در استفاده با اسیلوسکوپ استفاده کنیم، کدام آپشن ها را ما میتونستیم بیاریم که در واقع ما میتونستیم تنظیم کنیم که دستگاه IT2 چطور میتونه که اسیلوسکوپ در واسطه استفاده کنه. خب مخففات و اصطلاحاتی را که ما در واسطه جهت خواندن نقشه ضرورت داریم، در واقع اینا یکی از اجزای ضروری و مهمی باشه که ما را یاری میکنه در خواندن نقشه های الکترونیکی موتر. خب ما در روز قبل خواندیم که ابریویژن مخففات میگن و همچنان فول نیم ان انگلیش، نام مکمل در انگلیسی، و ترجمه دریش بود که ای را خواندیم ای امپیر است که باتری هم امپیر گفته میشه، و همچنان ABS چی است؟ نام کاملش در زبان انگلیسی با نام آنتی لاک بریکس نامیده میشه، یعنی بریک های ضد قفل، و در زبان دری هم سیستم بریک ضد قفل نامیده میشه. خب آنتی لاک بریک سیستم یا آنتی لاک بریکس. خب ABRS مخفف نام کدام نام است؟ ایربگ ریسترین سیستم، یعنی سیستم ایربگ یا سیستم کیسه های محافظتی هوا. AC مخفف نام alternating current است، یعنی alternating current معنایش که جریان متناوب یا مخفف جریان متناوب. هر جایی که AC را میبینیم میگیم که جریان متناوب است. خب A-C مخفف ایر کاندیشنینگ، مخفف ایر کاندیشنینگ یعنی ایر کاندیشن یا کولر. ADG adjust اور adjustable یعنی قابل تنظیم و یا تنظیم. در اینجا ما میتونیم که بگوییم در بیافیم که هدف از adjust کردن است و یا قابل تنظیم است. ADV ادوانس یعنی پیشرفته، مخفف ADV چی است؟ ادوانس که به معنی پیشرفته است. AFS ایر فلو سنسور که سنسور جریان هوا را نشان میده. A-F مخفف ایر فیول ریشیو یعنی نسبت هوا با تیل. A-F ایر فیول ریشیو یعنی نسبت هوا و مخلوط سوخت یا مواد سوخت. AL ایر انجکشن یا تزریق هوا. ALT alternatор اور altitude یا دینامو که به نام altitude به نام بلندی یا ارتفاع را میگن. خب ASD اوتو شت داون یعنی با صورت اتومات خاموش کردن. ASV ایر سکشن والف یا وال مکش هوا. A-D اتوماتیک ترانزیشن اور ترانزیشن معناش گیربکس اتومات. زمانی که AT را مشاهده میکنیم یعنی گیربکس اتومات است هدفشان. ATC اتوماتیک تمپریچر کنترل یعنی کنترل اتومات درجه حرارت که به نام ATC یاد میشه. ATDC after top dead center بعد از نقطه میته فوقانی. ATD یا ATF automatic transition fluid یا مایع گیربکس اتومات. ATS air temperature sensor سنسور درجه حرارت هوا. AWD all wheel drive یعنی تمام ویل ها متحرک. AUX auxiliary یعنی کمکی. AVG average یا متوسط یا میانه. B plus battery position voltage ولتاژ مثبت بطری، و BATT باتری یا بطری. BDTC مخفف before top dead center قبل از نقطه میته فوقانی، و C مخفف سلسیوس دیگری یا سانتیگراد.
CAS crank angle sensor یا سنسور زاویه کرنکشافت و CAT مخفف کاتالیستیک کانورتر یا کانورتر یا کاتالیست. CB سرکل بریکر قطع کننده جریان. CC کیوبیک سانتیمتر مکعب و CM سانتیمتر یا سانتیمتر و CMP کمشافت پوزیشن سنسور موقعیت کمشافت. CO کربن مونوکساید یا کربن مونو اکساید. CO2 کربن دی اکساید زمانی که با CO2 ما برخورد میکنیم هدفشان کربن مونو اکساید و کربن دی اکساید است. CTS کولنت تمپریچر سنسور درجه حرارت آب و CYL اور CYL کوچک که هدفشان سیلندر است یا سلندر. DC دایرکت کارنت اور دیسچارج جریان مستقیم یا جریان برق مستقیم. خب DEFI دیجیتال الکترونیک فیول انجکشن یا سیستم تزریق برقی دیجیتالی. DIAG دیاگنوستیک که تشخیص یا عارضه یابی را میگه و DIS یا DLS دیستریبیوتر لس اگنیشن یا سیستم اشتعال چی بدون دلکو. DLS دیستریبیوتر لس اگنیشن یا سیستم اشتعال بدون دلکو. DLC دیتا لینک کانکتر یا سویچ وصل کننده کامپیوتر و موتور. DOHC دبل اوورهد کود یا کود کمشافت موقعیت بالایی که در واقع دبل کود است یا دبل کمشافت است. دبل اوورهد کود یا کود کمشافت دبل که موقعیت دوتایی دارن. ECU الکترونیک کنترل یونت کنترل برقی یا سیستم کنترل برقی یا بخش برقی. EFI الکترونیک فیول انجکشن سیستم تزریق تیل برقی و EGR اگزاست گاز ریسایکولیشن دوران دهنده گازهای خروجی. EL الکترونیک اگنیشن اشتعال برقی. F/B فیوز باکس. FI فیول انجکشن تزریق تیل و FWD فرانت ویل درایو 4 ویل محرک. GDI گاسولین دایرکت انجکشن تزریق مستقیم پترول. GEN جنراتور یا جنراتور. GND اور GRND مخفف گراوند یا آرت یا لاین منفی که آرت بدن است. H2O واتر یا آب. HC هیدروکاربن. HRT هیتر یا بخاری. HZ هرتز سایکل پر سکند هرتز نشان میده یا دور فی دقیقه. IC ignited and integrated circuit که معنایش IC است در ما میگیم. IFI indicate fuel injection سیستم تزریق غیر مستقیم. IGN ignition یا مشتعل کننده یا کوایل. INJ injector. ISO International Standard Organization سازمان استاندارد جهانی. J/B junction block یا junction block. K/OHMS کیلو اومز 1000 اومز که کیلو اوم مساوی به 1000 اوم میشه کیلو اوم. KG کیلوگرم ویت
کیلوگرم نشان میده که وزن میگه. ویت وزن کیلوگرم واحد اندازه‌گیری وزن. KHZ کیلوهرتز واحد اندازه‌گیری موج. KM کیلومتر. KM/H کیلومتر پر اور یا کیلومتر فی ساعت. KV کیلوولت که کیلوولت میگه ما شما که 1 کیلوولت ما مساوی به 1000 ولت میشه. KW کیلووات. L لیتر. LBS پاوند یا پاو میگیم ما شما. LED Light Emitted Diode گروپ LED. MA میلی امپس یا میلی امپیر. MAFS Mass Air Flow Sensor سنسور کتله درجه هوا یا که سنسور کتله جریان هوا. MFI Multi Port Fuel Injection سیستم تزریق دخول چندگانه. MM میلیمتر. MS میلی سکند میلی ثانیه که 1 میلی ثانیه ما مساوی به چی است؟ 1 میلی ثانیه ما مساوی میشه به 10 ثانیه. یعنی زمانی که ما 1 ثانیه میگیم باز 1 میلی ثانیه که 10 میلی ثانیه ما میشه 1 ثانیه. MV میلی ولت. NO نمبر یا شماره. NOx اکساید آف نیتروژن اکساید نیتروژن یا اکساید نیتروژن. O2 اکسیژن یا اکسیژن. O2S اکسیژن سنسور یا سنسور اکسیژن یا سنسور لندا. OBD Onboard Diagnostics تشخیص بر روی صفحه. OC Oxidation Catalyst یا کاتالیست Oxidation Catalyst یا کاتالیست اکسیژن. Outside Diameter قطر بیرونی. Overhead کمشافت موقعیت بالایی که OHC نامیده میشه و همچنان OE گفتیم که Outside Diameter است. O/S Oversize بزرگ شدن اندازه. P پارک متوقف یا پارک. P/N پارت نمبر که نمبر پرزه میگن و PA پرشر ایر فشار هوا. همچنان PGM-FI Programmed Fuel Injection سیستم تزریق تیل پروگرام شده. P/S Power Steering یا Power Steering که به نام Power Steering یاد میشه. PWR Power یا قدرت یا برق. RABS Ratio Anti-Lock Brake System Rear Anti-Lock Brake System Rear عقبی را میگه و بریک سیستم بریک عقبی یا سیستم بریک ABS عقبی. RH Right Hand دست راست یا دست راست. ARLY ریلی. RR Right Rear دست راست عقب که در واقع ما میتونیم که توسط RR دریافت کنیم که رایت ریر یعنی او عرابه را که ما ضرورت داریم به قسمت عقبی مثال در قسمت راست باشه که به نام RR نشان داده میشه. دوستای عزیز درس امروز ما تا اینجا ختم میشه. با امید موفقیت های هرچی بیشتر. وقتتان خوش. روز بخیر.